آی دنیا نظام یعنی ما، اصل خط امام یعنی ما، نسل مستضعفین زاغ نشین، کارگر زاده عرق به جبین، نسل ارباب رعیتی و فلک، نسلی از زخمهای غرق نمک. سال 57 ما بودیم، جنگ شد جبهه رفت، ما بودیم جلوی توپ ریز ریز شدیم، غسل خون بود و ما تمیز شدیم. بارها سوختیم و دم نزدیم، حواسا هیچ حرفی از زیاد و کم بگو نزدیم. چرا؟ که نلرزد ز غم صدای امام، همه هستیم فدای امام. شد جنگ، تک به تک خوبها سوار شدند، توی تابوتها قطار شدند، آخرش از قطار جا ماندیم، جنگ هم ته کشید و ما ماندیم. ما و یک قطعنامه مبهم، بار سنگین یک جماران غم، ما و فقدان چلچراغ امام، پشتمان را شکست داغ امام. ما و شهری که مثل قبل نبود، ما و گرد زمان که خیلی زود کل جریان جنگ را پوشاند، خاک روی تفنگ را پوشاند. سربهای مذاب سرد شدند، قهرمانهای جنگ طرد شدند، سرخی روی ملت از سیلیست، کف بازار جنگ تحمیلیست. دادن خرج خانه هیهات است، نان خالیش هم مکافات است. فقر و ظلم و فساد میبینیم، در خبرها زیاد میبینیم که فلان نقطه اختلاس شده، مملکت لقمه خواص شده، یا فلان طوله فلان مسئول میخورد در دلار نفتی وول. از چپ و راست ناامید شدیم، قصه خوردیم و موسفید شدیم، دلخوری هایمان به جاش، ولی وای اگر یک نگاه چپ به علی، خلف در وعده الهی نیست، راه ما راه اشتباهی نیست. آی دشمن خیال بد نکنی، این خط قرمز است رد نکنی. ملت آن چند شخص فاسد نیست، با خود و انقلاب خود زد نیست. مثل آنها به ما نگاه نکن، راجب مردم اشتباه نکن. آنچنان که به روز معتقدیم، ما به سید هنوز معتقدیم. نسل ما نسل سوخته نیست، نسل ما نسل خود فروخته نیست.